رحمان و بیبی مریم خواننده صنف 6 بی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و کنیسه ناحیه بخش میباشم. داستان غلبه تنیه از استاد ابوالقاسم لاهوتی. آن جنگ را در تاریخ همتا نبود، جنگ خونین و بیرحمانه بود. فرمانده فاشیست آزاد نشسته، حریفش برپا با دستی بسته. فاشیست خورده خوابیده نوشیده، حریف گرسنه عذاب کشیده. آن یک مسلح از پا تا به سر، این دارد فقط یک پیرهن در بر. او را زیر دستان یاری میدهند، این را از هر سو خالی میدهند. او با آتش و اره و نیشتر، حریفش با یک شعله نظر. از آلات جنگ آنچه در دنیا تصور کنی او دارد، اما روح این یک را آن یک ندارد. او به خود ایمان این شک ندارد. او چون نصر و آن می‌لرزد از کین، این چون هیکل پولادین سنگین. انبار ما را تو سوزاندی، من کین را به تو فرمان داد. وطن فاشیست از غضب لب را می‌خاید، به دیدن دختر شادی می‌آید. سیم‌های تلفن را کی برید؟ من همین خیلی راست گفتن گیرید. جای پرتیزان ها نمیگویم، تازیانه حالا نمیگویم. با پیرهن بر روی برف دوانیدش، افتد ملال نیست بکشانیدش. میبینم از سرما شدی عاجز، بلکه اکنون گپ میزنی؟ هرگز بین کامسانوکه و آن نامرد، یک روز و یک شب دوام کرد نبرد. دختر افتاده تن سرد و سفید، ستالین کجاست؟ قهرمان جنبید، به وی گرمی داد نامی پرآتش. ستالین دایم در پست خودش، این قوت و عزم نو را که دید، فاشیست از فتح خود شد ناامید. پرتیزان که چون شیر زخم دار، به هراس ایستاده در پایدار. صاحبان آن زمین اسیر، مجبورن آنجا ایستاده دلگیر. عسکری فاشیست از 200 بیشتر، قراول در اطراف یک دختر لیکن با روحی کبیر، نماینده خلق بی‌نظیر. به آن جلادان دختری وطن داد زد، من نمیترسم از مردن. پرانید مرا، کوشید، سوزانید، به آب اندازید، اما بدانید که هرگز خلق من نمیرد، او انتقام مرا میگیرد. بعد از این گفته ها محکوم شجاع خطاب کرد به مردم وقتی ودا. رفیقان از این سگها نترسید، شما کوهید از این بادها نلرزید. تیغ مردی را از غلاف کشید، از هر سو تاخته دشمن را کشید. پریشان کنید سپاهی او را، ببندید از هر سو راهی او را. گریه میکنید و مردن من اما شدم از انسان مردن. در راهی وطن مردن زندگیست، مردن زندگانی در بندگیست. دوستان میروند این روزهای بعد، ستالین با ماست او خواهد آمد. فرمانده پیش جوادان دوید، از زیر تن صندوق را کشید. از این هجوم دختر در بیم شد، کشت او را، یعنی به وی تسلیم شد. آخر هرچی کرد تنیا هیچ نگفت، مرد اما سر را از دشمن نهفت. این است که در آن جنگ عجیب، فاشیست مغلوب شد با شوی غالب. فاشیست میترسید کس این را داند، شکست خود را میخواست پوشاند. زان سبب فرمان داد به زیردستان، که داردش 1 ماه آویزان. بگذار آمده بینندش مردم، چون وی نکنند عقل خود را گم.
بگذار خلقهای خاک کمونیسم همه بترسند از دار فاشیسم. جسم تانیا در همان مکان چون سنبوله بود یک ماه آویزان. در حقیقت هم مردم آهسته می آمدند آنجا دسته دسته، می آمدند و سر خم می کردند، زیر لب پیمان با هم می کردند. ای خیانت بدرانده به خاکستری آن اسیران قسم که اردوی گیتلر بسوزانده شد به طفلان بیبانی و به ناموس ملک و به نام وطن.